از اشک یتیمانت، از خون شهیدانت، فردا که بهار آید آزاد و رها هستیم، آزاد و رها هستیم. ایران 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 مشته شده بر ایوان، مشته شده بر ایوان. ایام شعر و شاعری به پایان رسیده، ایام شعر و شاعری به پایان رسیده. مرور خاطرات آدم رو به وجد میاره. من مگه نبودی ببینی شهر آزاد گشته، خون شهیدان با سر گشته. خاطرات آدم رو به وجد میاره، اما مشاور بدیه. اون دوران دیگه تمام شده، دوره جدید آغاز شده. بله اون موقعی که شما توی قفس بودی راحت بودی و حالا بدجوری توی مخمسه گرفتار شدی. بله ولی خب تغییرات به اندازه کافی هست و من یعنی راستشو بخواین نمیخوام که بهتون کمک بکنم. شاید خیلی از پرنده ها اگه کمکشون میکردی میتونستن برگردن پیش خانواده هاشون. هر زمان یاد اون جوجه های تو بند که صاحب از نداری گادارشون کرده، شکم خودشونو با آشغالای تو قفس سیر کنن میافتن. دانه پرنده بله؟ دلم میخواد هیچ آسمونی واسه پرواز نباشه. سانسور ما نداریم. بله آزاد واقعا اون آدم قبلی نیستی. آزادی رو ما داریم. نه حامی خروس خبرنگار همه آزاد. اون سرباز مکتب فکری صاحب العضوایی شکنجه اصلا ما احساسات و ایده های رومانتیک خودت از دست دادی و همچین چیزی نیست. البته اصلا همچین چیزی کاملا بی‌رحم شدی. به زودی متوجه میشید که تو این دنیا سر همه چیز جنگه، برای همه چیز می جنگن. دنیا تغییر کرده. بله میدونم اون موقعی که توی قفس بودید سیر بودین و حالیتون نبود و حالا که آزادی رو به دست آوردین تشنه آزادی هستید و بیشتر و بیشتر آزادی میخواهید. درسته این قانون زندگیه. فقط مرده ها هستن که از هر چیزی بی نیاز و سیرن. بله نگاه کن مرده ها به مرده نمیرن، حتی به شم جون سپرده نمیرن. بله عرض کردم خدمتون نه خون مردم بالا خواستن اصلا نه فیسبوک خب مردم مسلمونن فیسبوک نمیخواد. خب برای همین نمیتونیم کردیم اینستاگرام خود هست انا یالم نفتوشه نه چقدر توی دروغه تکسیر میکنم همه چیز تکسیر میکنم. نه من باید برم وقتی الان مصاحبه دارم بعدا باید صحبت صدا افتاده تارا کمونچه مرده میبرن کوچه به کوچه کوچه آبایی کن ما هست است خونه ها تاریکن تاباشی هست است کوچه ها باریکند و خونا بست است خونه ها تاریکن تا شکست است. از صدا افتاده تارا کمونچه مرده میبرن کوچه به کوچه کوچه ها تاریکند و خونا بسته است
خونه ها تاریکن تارا شکست است از صدا افتاده تارا کمونچه مرده میبرن کوچه به کوچه کوچه ها تاریکن شکست است خونه ها تاریکن تارا شکست است کوچه ها باریکن Hallo! Wer ist das denn? Ich weiß es nicht, aber sie ist sehr schön. Wer bist du? Ich bin Joy. Was ist denn Joy? Joy, das heißt Hoffnung und Freiheit. Mein Vater hat mir den Namen gegeben, aber ich weiß nicht warum. Bist du krank? Ich werde eigentlich nicht müde. Es ist gerade Tag geworden und du bist schon müde? Schau, wie die Vögel in Luft schweben. Willst du, dass wir zusammenfliegen? Hast du nicht gehört? Wir sind im Tunnel. Aber im Himmel finden wir leicht